دل پر درد دارم، چشم من بر درگهت چار است. مرا جز ذات پاکت از کس دیگر بس عار است. به دل گفتم که دل کار تو بسیار دشوار است. سحر برخیز و طاعت کن که طاعت به ز هر کار است. سعادت آن کسی دارد که وقت صبح بیدار است. ترحم کن به حال خویش، از عقبی مشو غافل. ز نامردان حذر فرما و با نیکان بشو شامل. یعنی خیلی آدم ها بشین. وحوش و طیر بر وحدانیتش گردیدن قائل. خروسان هر سحر گویند قم یا ایها الغافل. تو از مستی نمیدانی، کسی داند که هوشیار است. ببخشا قوتم تا از گروه شر بپرهیزم، که تا جان در بدن دارم به فعل شر نیامیزم. ز قوقوی خروسان صبر گردیده است لبریزم. همه گوید که برخیزم، ز دیدش که خون ریزم. ز راه جهل بگریزم که شیطان دیو مکار است. شود روز تنیسیحت به بیمار خزان سازند. تکاپو می ندارد سود، جان از تن روان سازند. بشویند و کفن پیچند، جدا از خانمان سازند. تنم در تخت اندازند، جنازه مردمان سازند. به گورستان اندازند، تو را آنجا احد یار است. ز بگریختن ز عزراییل اگر صد حیله ها سازی. ز مشرق جانب مغرب اگر خود را براندازی. ز پیر حق چنین بشنو، ته احرار نیرزی. ایا ای شمس تبریزی، اگر مرغ سحر خیزی. اگر 100 سال بگریزی، به آخر مرگ در کار است. سرشت و سرنوشتم از قلم بوده است دانستم. همه خشنود توام با علم بوده است دانستم. که آخر منزلم در طاق عدم بوده است دانستم. حیاتی آدمی دایم به غم بوده است دانستم. که شادی و فرح در عمر کم بوده است دانستم. عجب دارم از آن مرده که کبرش کرده است ناپاک. نمی ترسد که می گردد اسیر و خسته و غمناک. سرانجام حیاتی ماست زیر تربتی نمناک. چو پیدا کرد آدم را خداوندی ز مشت خاک. سراپای گلش از آب غم بوده است دانستم. چه سنگی آسیا در فکر دنیا چرخی گردانم. ز ضعف قوت ایمان اسیر دام شیطانم.
فرو بردم سرم بر جیب و گفتم بر کی قربانم. نظر کردم به هر یک تپه خاکی و حیرانم. سر صد خسرو و سلطان جم بوده است دانستم. یکی را بینی اندر سلطنت در بستری راحت، یکی در کنج زندان از فراق یار به طاقت، یکی در معصیت شادان یکی خشنود در طاعت. نظر بین ما یکی را داده از 100 دولت و راحت، دیگر را چشم سر غرقاب نم بوده است دانستم. بیا چشمان خود از گریه های نیم شب نم کن، برای خود رفتن از جهان امروز ماتم کن. به استغفار و احراری گناه خویش را کم کن. ایا گمنام سری خود پیش درگاه خدا خم کن، که جای سرخمان باغی ایران بوده است دانستم. که جای سرخمان باغی ایران بوده است دانستم.